بس امروز میشه گفت جوری آخرین استریممونه تا حدودا هفته بعد، تا 4-5 روز بعد و هفته بعد دیگه استریم نداریم. پس بپاچید تو استریم، لایکو بکوبید کلکسیا. من یه دقیقه لایو استریمو بچه شیر کنم توی چند تا پلتفرم، توی دیسکورد، بعد بیم در خدمت شما هستیم. اگه اومدید تو لایو چت کنید بیاید بالا ببینم کیا اومدید تو لایو. امروز توی این لایو استریم میخوایم در مورد بخش داستانی بازی صحبت کنیم و یه خورده بحث و گفتگو کنیم در مورد سریال فاکینگ ورد آف وارکرفت که یه سری لیک اومده براش. ببینیم این لیک های جدیدی که اومده چجوریه، چیه، آیا اوکی نیست، دوست دارید شما بیاد، دوست ندارید شما بیاد. سلام محمد رضا مبانی، سلام ساول، خیلی خوش اومدی. آقایون برادرای گلم، من لینک استریممو توی دیسکورد شیر میکنم، میام در خدمتتون هستم. مرسی از شما دوستان عزیز که ریختید تو استریم اینقدر سرعتی قدرتی. دوستتون دارم بچه، ماچ به کلتون، ماچ به کله همه شما دوستان عزیزی که اومدید تو استریم. من نه فقط هدفونم نه چرا روشن نمیشه. خب آقا کیا تو لایوید؟ بیاید بالا تو چت ببینم کیا تو لایوید. 2 نفر بیشتر نیستید. آقا این 2 نفری که اومدید محمد رضا و ساول جان، لطفی بکنید در حق من حقیر این لایو رو لایک کنید. سلام فانتوم ماریا از تویچ، چطوری داداش؟ سلام، من تازه از خواب پا شدم، مغزم کار نمیکنه. چی تو شده؟ چیزی نشده، استریم گذاشتیم. مگه باید اتفاق خیلی خاصی بیفته ما استریم بذاریم؟ ها میذاریم دیگه. امشب البته قرار نبود استریم بذاریم، ولی چون که من از فردا دارم میرم یه جای کار دارم و نیستم، تصمیم گرفتم امشب استریم بذارم و احتمالاً عرضم به حضور شما دوستان عزیز که تا هفته آینده دیگه استریم نداشته باشیم دیگه. واسه همین گفتیم امشب و حداقل آخرین استریم مهر ماه رو بذاریم. داداش چیه سج؟ آها هنوز لود نشدم. حالا سرت لود میشی فانتوم. سلام محسن عباسی، خیلی خوش اومدی. چرا گزینه لایک برای من فعال نیست؟ نمیتونم لایک کنم. برای شما هم اینطوریه؟ مگه میشه وقتی کامنت میتونی بذاری، چت میتونی بکنی، لایک هم باید بتونی بکنی دیگه؟ مگه میشه بتونی چت کنی ولی لایک نتونی بکنی؟ سلام داداش خوبی؟ سلام علی، خیلی خوش اومدی. آقایون داداشام، من چند دقیقه صبر کنم، کسی میخواد بیاد، اگه کسی هم نمیخواد نیاد، بعد شروع. چه خبر؟ چی کارا میکنید بچه‌ها؟ فاکینگ در مورد لیک سریال ورد آف وارکرفت شنیدید چیزی یا نه؟ مرسی نوید جون، ماچ به کلت داداشم، مرسی عزیزم، مرسی داداش. اگه با بروزر کروم اومده مال منم اینجوری میشد، لایو میافتاد رو لایک، باید آپدیت کنه. بچهای تو توییچ دارن میان که اگه نمیتونی لایک کنی باید آپدیت کنی. محسن بابایی، آقا خیلی خوش اومدید به لایو استریم خودتون. یه لطفی بکنید لایو استریم رو لایک کنید. بچه‌ای که از تو یوتیوب دارن نگاه میکنن، توییچ که لایک نداره، لایک کنید، لایک ها بره بالا که بقیه بچه‌ها هم ببینن ما لایو شدیم. باجی من نورم رو قول میدم بهتون دفعه بعدی درست کنم که اینقدر تخمی نباشه. ببخشید که نور و نور پردازی شخمیه، درست میکنم. یعنی من اصلا هدفم هم گذاشتم واسه دکور اتاق، دارید میبینید هدفم پورشه، اینجوری چیز سکسی درست میکنم. عشق کنید اومده تو لایو به مولا. این راجب چیه؟ کدوم راجب چیه؟ ما می خورده بحث داستانی کنیم، بریم ببینیم که، مرسی از نفر دومی که لایک رو کوبید، بریم ببینیم که فاکینگ سریال ورد آف وارکرفت که در موردش صحبت میکنن چی میتونه باشه و این لیکی که شده آیا درست، اشتباهه،
و با فروخته شدن مایکروسافت به بلیزارد احتمالش هست که عرضم به حضور شما که سریالش هم ساخته شه توسط نتفلیکس. چرا که نه؟ کی یا واقعیه در سریز. سلام مووی سریال فان. ویدیو کدوم ویدیو؟ ما تو لایویم. این چی ویدیو راجبه چیه؟ به اونجاها نمیرسه. موزیک اسیده. من یه کوچولو صبر میکنم بقیه بچه‌ها بیان بعد استارت بزنیم. موزیک بدون کپی رایت داری گذاشتی بهش کنی با. بگنم موزیکای خیلی دیگه دوست داشتم بذارم. متاسفانه ما در یوتیوب نمیتونیم هر موزیکی عشق کردیم واسه خودمون پلی کنیم. میاد دی کپی رایت بهمون میزنن دهنمون رو سرویس میکنن. برادرای گل داداشا، فیلم ورد اف وارکرفت کدوماتون دیدید بچه‌ها؟ چت واسم بنویسید فیلم ورد اف وارکرفت کدوما دیدید؟ دیدید ندیدید؟ اگه دیدید خوشتون اومده یا نه؟ به نظرتون کس و شعر بوده؟ مرسی از اون 2 نفر داداشی که تو یوتیوب ما رو لایک کردن. ماچ به کلتون برادر. دیدی فانتوم ماریا؟ به نظرت اوکی بوده یا نه؟ فانتوم ماریا تویچ داداش به نظرت فیلم ورد اف وارکرفت خوب بود یا نه؟ به نظر من خیلی خفن بود. 2016 رو گولدان. آره کلا یه فیلم ورد اف وارکرفت بیشتر نداریم دیگه. به نظر من خیلی باحال بود، ولی واسه منی که داستان رو تا حدی میدونستم خیلی باحال بود. یعنی مثلا با بچهای دیگه که همزمان دیده بودیم، بچهای دیگه که داستان نمیدونستن انشون گرفته بود. این چی بود؟ واسه کسی که داستان میدونست خیلی خوب بود. دکتر لینگی چطوری؟ خوش اومدی. دقیقا محسن بابایی اگه داستانشو دقیق ندونی چیه برات بی سر و ته میشه. برات بی سر و ته میشه داستان. و بعدیش فقط همین بود. میتونست بهتر باشه اما گاد بود. منظورت گود بود؟ نوشتی گاد بود؟ گاد که یعنی دیگه بهترین حالت. آقا این سینماتیکو نمیدونم دیدید یا نه. این سینماتیکیه که تیم هرتستون ساختن از لیچ کینگ. خب بیایم یه همچین سریال انیمیشنی در مورد ورد اف وارکرفت تواناییشو دارن بسازن. ببین تقریبا با همین گرافیکی که الان میبینیم بچه خیلی موزیکش خوبه. یولی شت چه موزیکی داره. It's the blue lich king. That's the blue lich king. آزمانگل چرا خوشحال شده؟ That's the fucking blue lich king. Oh shit. Oh shit. لیادرینه این زنه لیادرینه. منظور حرف منم حرف تو بود، فقط نمیدونم چجوری بگم. دهن سرویس فانتوم. ببینیم با همین گرافیک با همین انیمیشن اگه سریالشو بسازن خیلی خوب میشه. سریالش هم داستان لیچ کینگ رو باید بسازن. چه موزیکی داره. داستان لیچ کینگ رو باید سریال کنن. آره واسه اون زمانی بود که دیکی اومده بود تو ارتسون. من ارتسون زمانی خیلی بازی میکردم. It's the blue lich king. It's the fucking blue lich king. Oh shit. Oh shit. الله اکبر. خیلی خوبه. Is that Lady Liadrin? لیدی لیادرینه بچه ها. من تو هرتستون لیدی لیادرین داشتم. پالادین بود تو هرتستون. اینجا رو حاجی لحظه ای که روح سول این پالادینا رو میگیره فقط چشای لیچکین رو بکن با مدد. لیادرین داره مقاومت میکنه. By the light. با قدرت لایت. She's like one of the most powerful paladins in the game.
میگه این یکی از قوی ترین پالادینای توی بازیه. لیادرینو میگه بله از قدرت لایت استفاده میکنه. پالادین 100% مشخص پالادینه. پروبال کشیده. دیگه دیدید که پالادین پروبال میکشه چجوری میشه. But I'm gonna be honest. اوه لیچ کینگو به زانو در آورد. اوه There's no way that you could beat the Lich King. میگه میخوام باهاتون صادق باشم، هیچ راهی نره که تو بتونی لیچ کینگو شکست بدی. دوستان که جدیدن اومدید تو لایو لطفا لایو رو لایک کنید. No shot. نو شات. بله لیچ کینگ میره تو فیز بعدی، روح ها رو جمع میکنه چیز توی مایا. اون یاراش که شکست خوردن تبدیل به فاکینگ دیکی میکنه. دس نایت. رد پالا سگ شد. آره دیگه ولی اینجا باید بکنه. شل کن بالام جان. نیو کلاس دسنایت. آجی دسنایت اومده بود من اون موقع هرتستون بازی میکردم خیلی حال میداد. You will serve. Definitely not as exciting as the cinematic. میگه آزمانگولد میگه قطعا به اندازه سینماتیک اگزایتینگ نیست. آرمی آف دس کشید دقیقا میلاد. Either way, I think that making it an animated series, just do the exact same thing. دقیقا گوش کنید آزمانگولد داره چی میگه. گوش کنید آزمانگولد داره چی میگه. As the cinematic. Either way, I به هر حال think that من فکر میکنم که making it an animated series, یک سریال انیمیشنی بسازن. just do the exact same thing that Castlevania did. دقیقا مثل کاری که کسلوانیا کرد. نم انیمیشن کسلوانیا رو دیدید اونم خیلی خفنه. Do the same thing that Arcane did. کاری رو بکنید که آرکین کرد. آرکین که گاد بود حاجی. آرکین واقعا من با این که بازی نکردم لولو سریال آرکین خیلی بهم حال داد. کجا میری مسافرت؟ یه کاری دارم، یه کار واجبی دارم، باید برم. چند روز نیستم من، چند روز از اینترنت و پی سی و اینا دورم. Make it عشق و حال نمیدم. animated. It's fundamentally animated because it's a video game. Just stick to making your audience happy. I think that like really you don't need to make it into live action. Like دقیقاً نیاز نیستش که لایو اکشنش کنید چون لایو اکشن خیلی هزینه داره ولی انیمیشنش خیلی خفن. از فردا نیستم دیگه موجی، از فردا نیستم. آره دیگه اینا همه انیمیشن داریم، انیمیشن رو میگیم دیگه دکتر لینگی، داریم انیمیشن رو میگیم. یعنی نیاز نیست فاکینگ لایو اکشنش بکنه. Like look how popular Arcane was. Arcane was like the most popular show last year. راست میگه. میگه آرکین محبوب ترین شو سال پیش بود. واقعا چه خفن بود آرکین. So it's not like the ceiling for an animated show is lower. خیلی خفن. That was great guys. خب یه همچین چیزی رو میتونه بسازه با هزینه خیلی کمتر نسبت به لایو اکشن و یک عرضم به حضور شما برادران گرامی، یک الان بهتون نشون میدم. این بچه ها عکسیه که لو رفته تو شبکه‌های اجتماعی و میگن که حالا شایدم ساختگی باشه ولی میگن که حاجی نتفلیکس داره روی انیمیشن ورد آف وارکرفت کار میکنه. وارکرفت کرونیسلز چی نوشته؟ کامینگ 2024 یعنی سال بعدی ما سریال وارکرفت رو میبینیم که خیلی میتونه خبر. اینو سرچ کنم ببینم این کرونیسلز آیا چیزی توی اینترنت در موردش هست.
کرونیسلز 7 سال پیش یک What the fuck is this؟ بچه هم مثلا نمیدونم کرونیسل چیه. الان که زدم برام یه ویدیو 2 دقیقه ورده. World of Warcraft Chronicle is the first in a series exploring the history of World of Warcraft. اوکی. در مورد این کرونیسل هم هست سریالی که قراره بیاد. ببین کرونیسل چیه. یه سینماتیک خود ورد اف وارکرافت ازش داره. renewable electricity to power all the things that society needs. Wind and solar are great, but the sun is not always shining or the wind is not always blowing. خفه شو. با این تبلیغاته بودم. اوکی بچه‌ها، همونطور که تو این تصویر دیدیم ورد اف وارکرافت کرونیسلز. خب کرونیسلز الان آوردم اینجا، مال 7 سال پیش هم هست. یعنی ویدیویی که 7 سال پیش کانال رسمی خود ورد اف وارکرافت گذاشته. ببینیم کرونیسل چیه. هر کی اگه میدونه تو چت بنویسین کرونیسل چیه. دیگه جزو اولین خطای داستانی ورد اف وارکرافته. بلیزارد فاکینگ انترتینمنت. اوکی. صدای تبل جنگ اورکا میاد. این که ترکیبی از چند تا سینماتیکه. You know, people often ask why is lore. بذار ببینیم چی میگه. صدای تبل جنگ اورکا. You know, people often ask why is lore important. میگه میدونید مردم معمولا میپرسن که چرا خط داستانی مهمه. The lore, the storytelling of Warcraft is something that داستان و تعریف کردن خط داستانی توی ورد اف وارکرافت یه چیزیه که we've really tried to work on and hone ما خیلی تلاش کردیم که روش خوب کار کنیم over the years as an integral طی چندین سال part of the fantasy you're playing through. به عنوان بخشی از فانتزی که شما بازی میکنید. When it catches you, it's something you want to keep coming back to over and over. میخوایم یه چیزی باشه که شما هی و هی بهش برگردید. همونطور که میبینید بچه دوباره نوشته World of Warcraft Chronicle. Warcraft Chronicle is the first Okay, Warcraft Chronicle is the first in a series of books. In a series of the books. Okay. کتاب ورد اف وارکرافته. کتاب سری اولین سری کتاب ورد اف وارکرافته مثل این که that attempts to codify and tighten up and clarify. کریس مدسن هاچی کریس مدسن که این روزا انقدر داریم در مورد صحبت میکنیم 7 سال پیش تو این ویدیو در مورد کرونیکل صحبت میکنه. اوکی آره الان متوجه شدیم دکتر لینگی، مرسی که تو هم گفتی. کریس مدسن داره معرفی میکنه اولین کتاب ورد اف وارکرافت. Clarify the history of Warcraft. تاریخ وارکرافت. The first volume of The first volume قسمت اول Chronicle قسمت اول کرونیکل essentially goes from the creation of the Warcraft universe all در مورد ساخته شدن دنیای وارکرافت. اصلا چی شد که دنیای وارکرافت ساخته شد؟ the way up until the story of the last guardian, تا داستان آخرین گاردین which is essentially the story of Warcraft 1. که یه جورایی داستان وارکرافت یکی. We wanted to create a very distinct look for this. ما میخوایم که یک دیدگاه خیلی قشنگ از توش درست We کنیم. asked one of our artists, Peter Lee, if he would step up and do this thing. A lot of the imagery, especially in the early parts of the history or the prehistory of Warcraft, are images of places and things that we've never shown people before. توی این کتاب کلی عکس‌ها هست، کلی از تصویرها هست از تاریخ استارت وارکرافت که ما تا حالا به هیچ کسی نشون ندادیم. And Pete was just the perfect guy to kind of envision these vistas, حالا پیتی که داره معرفی می‌کنه میگه بهترین کسی بود که میتونست اینا رو طراحی these کنه. landscapes. What's really fun about doing the Chronicle project is trying to take that holistic audit of like our first ideas all the way to the now. You can read اوکی. دیگه می‌خوایم داستان رو کاملش کنیم دیگه از روز اولی که دنیای وارکرافت به وجود اومد تا الان. through this thing and go, oh, I get it. I get how this begat this, and then بعد مثلا وقتی کتابو بخونی اینجوری که اوه فهمیدم پس اینجوری شد که مثلا این اتفاق افتاد. this came from here, and this turn in history happened because of these three things. I never saw that before. In having that
top-down, long view of the history of Azeroth, you definitely get that sense that there's a lot of unfinished business and there's a lot of conflicts and evil from. یه کتابی که بخونید متوجه میشید کلی کارهای نکرده است، آنفینیش بیزنس هست، کلی دیول هست، کلی ایول هست، کلی شیطان هست that stirred in the ancient world that may yet که توی دنیای انشنت، توی دنیای باستانی بودن، come to pass in Warcraft's future. بعداً توی آینده وارکرافت هم دیده خواهند شد. اوکی، پس کرونیبل اسم کتاب، کرونیسل اسم کتابشه، ولی به نظر من سریال وارکرافت رو نباید انقدر از استارت و پایه شروع کنن، یعنی بخوام بیان از ساخته شدن دنیای وارکرافت توضیح بدن. به نظر من سریال وارکرافت رو باید یه سریال ازش بسازن، چون مشخص نیستش که آقا ادامه دار باشه یا نه دیگه، باید یه چیزی بسازن، یک فصل. اگه اون فصل موفق بود برن سراغ فصل 2، اینجوریه دیگه. اگه فصل اول موفق نباشه فصل 2 رو هم نمیسازن. به نظر من باید در مورد لیچ کینگ بسازن. داستان لیچ کینگ درست بزنم. داستان لیچ کینگ به نظر من محبوب ترین داستانه. الان یه سری از کاراکترهای معروف رو آورده اینجا. اوکی، مثل اینکه آندوین و سیلواناس و جینا زده که محبوب ترین کاراکترهای دنیای وارکرافتن، ولی من فکر میکنم آرتاس محبوب ترین کاراکتر دنیای وارکرافت باشه. اما رانگ؟ آیا اشتباه میکنم؟ بچه نظر شما چیه؟ در مورد چیزی که مطمئنی جواب میده سریال بسازی، در مورد داستان لیچ کینگ. نظر شما چیه؟ به نظر شما محبوب ترین کاراکتر توی ورلد اف وارکرافت کیه؟ سرچ میکنم، یه ویدیو هست از واچ موجو به تاپ 10 بهترین کاراکترهای ورلد اف وارکرافت. اینو ببینیم تاپ موجو ویدیوهای خوبی میذاره. در مورد اینا باید بشه، در مورد محبوب ترین کاراکترهای دنیای وارکرافت بشه. نباید مثلا در مورد آغاز دنیای وارکرافت، چیزی که هیچ کی در موردش هیچی نمیدونه و هیچ کی علاقه نداره زیاد بشنوه، در مورد این چیزا نباید باشه. سریال وارکرافت باید در مورد یکی از داستانهای خیلی محبوب وارکرافت باشه که بشینن ملت نگاه کنن. اون شخصیت‌های تاپن ایجراس درباره اولدگاد بشه به نظرم بهتره. Time and time again, thanks to its inhabitants and a few expansions. Welcome to WatchMojo.com, and today we'll be counting down our picks for the top 10 Warcraft characters. 10 تا از محبوب ترین کاراکترهای ورلد اف وارکرافت توی این ویدیو میخواد به ما معرفی کنه. I want to see this. Before we begin, we publish new videos every اوکی، day, so be sure to subscribe for more great content. For this list, we'll سابسکرایب کنید میگه be اول. looking at any and all characters from the Warcraft universe, spanning the RTS series all the way through میگه همه سریای ورلد اف وارکرافت ما داریم بررسی میکنیم، چه اون وارکرافت 3 که هنوز MMO نشده بود تا الان که گیم MMOش اومده. World of Warcraft and its current 6 expansions. وقتی که این ویدیو داشتن ریکورد میکردن 6 تا اکسپنشن اومده بود، الان اکسپنشن 11 هم داره میاد. That I'm at your beck and call. این کیه حاجی؟ اسمش یادم رفت این لعنتی رو. I hope من خودم شدیداً طرفدار ایلیدان هستم، چون هر چقدر در حقش بدی شد بازم انتقام نگرفت. هدف بزرگی داشت ایلیدان. مثلا درباره بلک امپایر میتونه داستان قشنگی باشه. world to unmake. Number 10, Gul'dan. شماره 10 گولدان. واقعا گولدان یکی از معروف ترین شخصیت هاست. توی خیلی از اکسپنشن ها ما دیدیمش، رد پای از گولدان دیدیم. من به شخص گولدان رو دوست دارم، شاید خیلی هیتد باشه ولی آجی کاراکتر واقعا قدرتمندیه.
ارک قدرتمندیه. فاکینگ خیلی ارک قدرتمندیه. گولدان you have no honor. Everything. The first orc warlock and traitor to his own The first orc warlock. اولین ارک وارلاک و خائن به کسی که به چیز خودش خیانت میکنه، به قبیله خودش خیانت میکنه. race, Gul'dan has accomplished many a dark deed in his 2 lives. Cast out from his clan for being weak, Gul'dan میگه خیلی زندگی دارکی داشت. توی 2 تا خط داستانی هست و تو جفتش هم کلن خودشو میکشه به خاطر اینکه کلنش والا اون قبیلهش ترکش کرده بودن گولدانو به خاطر اینکه خیلی ضعیف بود. توی یکی از لایو استریم‌های قبلیمون اینو بررسی کرده بودیم داستان گولدان. was drawn to the power of the demon lord. Everything. He went on to betray his own race. میگه اون حتی به ریس خودش خیانت کرد. خیلی ویلن باحالیه به نظر من گولدان. بعد دقت کرده باشیش دقت کرده باشیش چون نمیتونم بگم. دقت کرده باشی چشاش قرمزه. اورکایی که بلاد لاست میشن چشاشون قرمز میشه و گولدان به خاطر اینکه خون ساگراس رو خورده اگه اشتباه نکنم کلا بلاد لاسته. این بشر کلا بلاد لاسته. holy shit. The Burning Legion into Azeroth during the first few wars. چشاشون کلا چشاش قرمزه. During this time he was slain. Unfortunately, time has a funny way of keeping an orc warlock down. Brought in from an alternate اینجا چشاش قرمزه. timeline, Gul'dan has managed to bring a new siege into Azeroth, slaying powerful figures from both factions and breeding a new kind of darkness. There is only one choice. Drink. اینجاست که به گروش یا به گروماش دقیق نمیدونم میگه خونه ساگراس رو بخور. بعد گروماش بهش میگه چرا اینو بخورم چی میشه؟ بعد بهش چشمای خوشو بهش نشون میده میگه همه چی به دست میاری، قدرت بلادلاست رو به دست میاری که اون رد میکنه. Fulfill your destiny. Number 10, Uther. و شماره 9 اوثره. اوثر رو من خودم خیلی طرفدارش نیستم. به نظر من گولدان خیلی خفن تر از اوتره، ولی خب اوتر هم خیلی باحال بود دیگه. یکی از پالادینای واقعا نامی بود که استاد کی هم بود دیگه؟ استاد آرتاس بود. به نظر من باید سریال بسازه که ادامه داستان وو از دراگون فلای شروع میشه اویل هاش. نه بابا، از ادامه داستان دراگون فلای اصلا به نظر من باید سریال از یه داستان موفق باشه. یه داستان موفق مثل داستان آرتاس، شروع و پایان آرتاس رو توی فصل سریال میکنه که مطمئن شه موفق میشه و اگه موفق شه فصل بعدیش هم حالا داستان دیگر هم میسازه. اگه بیاد یه داستانی رو بخواد بسازه که بخواد زیربناسازی کنه و خود اون فصل 1 خوب فروش نره و موفق نشه، اصلا فصل 2 نمیسازن. این همه سریال که فصل 1 ساختن فصل 2 ساخته نشد چون فصل 1 خوب فروش نرفت. فصل 1 خیلی مهمه. باید یک داستان خیلی خیلی پاپیولار و خیلی محبوب بسازه تو فصل 1 مثل شروع و پایان آرتاس. نظر من اینه. The men and I are honored by your presence. A powerful cleric in his time, Uther became one of the first paladins of Azeroth and یکی از اولین پالادین های تو آزروس بود اوثر. established a brand new order of that. میدونید که بچه پالادینا همون پریستا بودن. خب یعنی پالادینا یه زمانی پریست بودن که تبدیل شدن به پالادین. Class. In a time filled with darkness and demons, the human race searched for a better means of combat, and Uther answered their prayers. Wielding the power of light, he protected many great people while با اسکرچ می‌جنگید دیگه. stomping out hordes of demons, earning the title of Lightbringer. لایت برینگر. تایتل لایت برینگر واسه اوثر دیگه بچه‌ها. الان فکر کنم ما هم تو بازی بتونیم بریم این تایتل رو بگیریم. درسته بچه‌ها؟ He helped bring order back to Azeroth and shaped the minds of many young paladins. It's unfortunate, however. حتی که کلا یه جوری پایه‌گذار مثلا این مکتب پالادینا بود، همین اوثر بود. As even his light could not reach everyone. I dearly hope that there's a special place in hell waiting for you, Arthas. Number 8, Varian Rin. اولی شت بچه، من ویرین عاشقشم. پادشاه واقعی الینسا، نه مثل آندوین حاجی گوزیده زیر بار مسئولیت. به این میگن یه پادشاه واقعی.
یه الاینس واقعی به این پادشاه حاجی افتخار میکنه. ویرین واقعا پادشاه خوبی بود. فاکینگ نر و ماده نمیکرد. All my life I have lived by the اولی sword. شت. میگه کل زندگیمو با سورد بزنگ. یکی از خفن ترین وریوره های کل داستان وارکرفت همین ویرینه. کل زندگیمو میگه با سورد زندگی کردم، با شمشیر زندگی کردم. Seen kingdoms burn and watched brave heroes die and من دیدم که خیلی از پادشاهی ها میسوزن و خیلی از قهرمان ها میمیرن. Varian hasn't had the best life, living through many wars and with many of his friends and family slain by the آجی واقعا مرگ افتخارآمیزی داشت ویرین. واقعا یه قهرمان بود تو داستان وارکرفت. Horde. He's developed a large hatred towards them. Only when the world was on the brink of death did he ever ally with the Horde, though begrudgingly. An icon to his faction, he was آی حاجی چقدر صحنه مرگش دردناک بود. خداییش سینماتیک لیژن چقدر خوب بود. پالادین بود دیگه. کی پالادین بود؟ اوثر پالادین بود ولی ویرین پالادین نبود، وریور بود. ویرین وریور بود. immeasurably strong for a mortal human, surviving countless battles and even helping slay the Lich King himself. His time, however, came to an end when he sacrificed himself. گولدان کشتش. فاکینگ گولدان کشتش. سلام دوست عزیز. گولدان جادوی اهریمنی را از کیلجیدن به صورت غیر مستقیم دریافت کرد. منظورت همون فعل دیگه. و به دلیل گولدان آن را قبول کرد تا اورکا را بتوانند حتمی کند که به وسیله این قدرت نیروی عظیمی کسب میکند. قدرتی که اورکا کسب میکردن از نیروی از خون کیلجیدن چی بود؟ بلادلاس میشدن. بلادلاست مثلا تو خونشون هست بلادلاست شدن اورکا. میگفت بیاید همیشه بلادلاست باشیم که قبول نکردن که خیلی حاجی فرض کن کلا بلادلاست باشن. مادر و خواهر و پدر خودشون نشناسن، همه رو بکشن. خیلی وحشی بود. To save his friends. ولی اگه همشون بلادلاست میکردن باحال میشد. گولدان هم تئوریای خیلی باحالی داره حاجی. Though he is a man with questionable ethics, there's no question as to whether or not he helped کینگ واقعی، پادشاه واقعی به این میگن. یعنی آدم افتخار میکرد این پادشاه استونوین بود. آندوین گوزیده خداییش. سلام. shape the alliance into what it is today. وای دلم براش تنگ شده خودش. دلم واسه این وریور تنگ شده. Number 7, Jane. جینا رو من باش Un حال poulet coco tout en نمیکنم. regardant sa série préférée? جینا خیلی به نظر من Par le nouveau cookie au touch de Moulinex et son چی écran داره؟ intuitif. ناز داره Pour de بابا. délicieuses recettes cuites en moins de 10 minutes. Cookie au touch de Moulinex. یه زمانی نمیدونم معشوقه آرتاس Jaina بود. Proudmoore. Do you truly من جینا رو دوست ندارم با اینکه خیلی خیلی محبوبه. believe that the plague is magical in nature? بعد خیلی هم قدیمیه جینا. از همون اول داستان وارکرفت بود. Unlike her friends, اف شد چی اف شد داداش؟ Jaina Proudmoore was not as involved with the first 3 wars, as her time was mostly spent in Dalaran. However, this didn't mean she hasn't faced her own hardships, as she lost her close friend and once lover Arthas to corrupt. دقیقاً لاورش آرتاس رو از دست داد. It's good to see you again, Jaina. داشتم کتگار فکر کنم به کتگارم برسیم. You too, Arthas. Eventually surpassing her master's expectations, Jaina became the most powerful human mage in all of Azeroth. دیگه بعد از یه مدتی جینا قوی ترین میج تو کل ازروس میشه. قوی ترین جادوگر. Yet, even with all of her power, she still couldn't stop the deaths of many of her friends at the دیگه با این همه قدرتش بازم نمیتونست خیلی از رفیقاش رو از نجات بده. hands of her enemies. Her hope for diplomacy has since been tainted, raising distrust towards the Horde. میدیدی که واجی باز جینا هم پشت ویرن وای میستاد. ویرن پادشاه بود ولی خیلی ویرن خفنته. به نظر من رنک 1 ویرن. رنک 1 نماشه رنک 2 3 هست. و خیلی حاجی هیتد بود جینا نسبت به هورد. که هی ترغیب میکرد ویرن رو که هورد رو بزن بترکون. یعنی اگه ثرال نبودیم وسط میزدن هورد رو چقه میکردن بعد شکست گراش. Number 6, Grom Hellscream. چه کرکترایی رو داره معرفی میکنه. آجی اینم عشق منه به مولا. هر چقدر جینا بدم آجی این واو یه وارچیف واقعی. یک فاکینگ وارچیف واقعی. گروم هلسکریم. چقدر خفن بود این اورک. چقدر ابهت داشت این اورک.
واقعا برازندش بود بهش بگم وارچیف. بعد سیلواناس گوز اصلا بهش میخورد وارچیف باشه خداییش. ناموسن چرا سیلواناس وارچیف شده بود؟ فرض کن اینو بذار بغل سیلواناس، انت میگیره که بگی سیلواناس هم یه زمانی وارچیف بود. من که بچه واقعا تایمی که سیلواناس وارچیف بود انم گرفته بود به مولا. عاشق این کاراکترم. کسی میدونه دلیل سفید شدن موهای جینا برای چیز افزایش سن نبود؟ تام به خاطر قدرتایی که داره دیگه. یک رفیق خوب برای ترال و پدر گراش. گروماش پدر گراش. گراش هم من خیلی پسرش هم خیلی دوست داشتم. وولجین هم خوب بود خداییش. وولجین لیاقت وارچیف بودن داشت. گروش لیاقت وارچیف بودن داشت با اینکه هیتد بود. گروماش لیاقت وارچیف بودن داشت. ترال با اینکه خیلی بیشتر به عنوان وارچیف قبولش دارن، من اونقدری بهش احترام قائل نیستم به عنوان وارچیف، چون رید تو ادامه داستان خیلی شل کرد. سیلواناس رو اصلا به عنوان وارچیف قبول ندارم. از اونور تو الینسا آندوین رو اصلا به عنوان کینگ قبول ندارم، ولی ویرین واقعا یک کینگ واقعی بود. دوستان عزیز لطف کنید لایو استریم رو لایک کنید. ماچ به کلتون 4 نفرتون لایک کردید. تو فن نمیگم سیلواناس بده. فانتوم ماریا از تویچ حاجی سیلواناس هم خیلی کاراکتر خفن و محبوبیه، ولی فاکینگ وارچیف هورد نباید میشد. وارچیف کلا هوردا یه ذات وحشی دارن، یه نگاییدم خاصی دارن. خب باید یکی باید وارچیف باشه که واقعا نگاییدم باشه. Many battles against both the Burning Legion and the Human Alliance. Unfortunately, his legacy is questioned as he is now remembered as the first orc to drink Manaroth's blood, binding the orc race to the demons. Look at you. این داستانشو نمیدونم. میگه اولین اورکیه که خون یکی رو خورد و اورک ها رو با دیمن ها پیوند زد. The days have not been kind. Nearly losing himself to the demon's blood, he sacrificed himself in the end to destroy Manaroth. Holy shit. ولی به هر حال خیلی خفن بود. Lifting the blood's curse on the orc race. While some still hold blame. فکر کنم همون بلاد کرزی که میگه منظورش همین بلاد لاستی که الان اورکا دارن. آره سیلواناس عشق واقعا، ولی نه به عنوان وارچیف. To Grom for his tainting of the orc race. Many more see his sacrifice as the ultimate redemption. Number 5, Sylvanas. 5 نفر لایک کردن. آره. Windrunner. In the end. سیلواناس ویندرانر. باشه سیلواناس خیلی داستان فراز و نشیبی داشت. یک زمانی یک فرمانده بود توی فرمانده نایتل فود تو جنگالای الوین فارست اگه اشتباه نکنم. لیچ کینگ میگیرتش میکشتش، دوباره زندش میکنه به عنوان آندد آرمی، به عنوان دسنایت خودش، و بعدها میگذره تبدیل میشه به وارچیف. نمیدونم چی میشه این وسط. این الکی به خاطر یک نجوایی که وولجین اشتباهاً از یکی دیگه میشنوه تبدیلش میشه به وارچیف. هر چقدر بگیم خفن بود و دوست داشتنی بود، من به عنوان وارچیف قبولش نداشتم. اصلا دیدید که اون صحنه‌ای که با حتما این صحنه رو دیدید، فانتوم ماریام میگه به بچهای اونور بگو ریدید. من از توییچ اومدم لایک کردم برگشتم بابا ماچ به کلت فانتوم ماریا. حاجی اون صحنه‌ای که اسمش چی بود اون اسم اون که کسی که با سیلواناس ماگورا میکرد چی بود بچه‌ها؟ سورفنگ. اون صحنه‌ای که سورفنگ با سیلواناس دوئل میکنه، اونجا سیلواناس خودش رو نشون میده که آقا من اصلا هورد و کل تشکیلات هورد به چپم هم نیست. ببین کسی که وارچیفه باید از همه تعصبی تر باشه رو هورد. تو دوئلش با سورفنگ نشون میده که آجی من تخمم نیست به هورد. اونجا بود که من بیشترین صحنه بود که گفتم این واسه چی این که اصلا براش مهم نیست باید وارچیف باشه. آره سورفنگ مرسی علی امیری. دقیقاً هورد is nothing to me.
به هورد خیانت کرد. دقیقاً هر چقدر بگیم شخصیت باحالیه تو داستان بازی، فاکینگ به درد وارچیف شدن نمیخورد. هم این به درد وارچیف شدن نمیخورد، هم آندوین به درد کینگ شدن نمیخورد. آندوین رو رفتیم نجات دادیم از تو شادولند. بعد از اینکه از شادولند نجات پیدا کرد اومد تو آزروز، حرفش این بود که من بعد از داستان شادولند نمیتونم بیام رو تخت پادشاهی بشینم. یه جورایی انگار من افسرده شدم، الان حسش نیست. What the fuck بابا چه وریور خفنی بود. نر و ماده نمیشناخت حاجی، همه ازش میترسیدن. کینگ الانسا بود. تو پسر اون پدری واقعا؟ الان قهر کردی رو تخت پادشاهی نمیشینی؟ دلیل سفید شدن موهای جینا حمله گروش به اون مپ ترامور بود. با یه جور بمب میزنن به همه، به گام میرن. لحظه آخر که بمب میخواست به جینا بخوره شیلد میکشه. او تانک یو لاست وریور. اما سیلوانوس آره اوکی، اصلا ما کاری نداریم که سیلوانوس چه برنامه خفنی داشت، چه رول مهمی داشت، فانتوم ماریو چه کارهای خفنی کرد، به اینا هیچ کاری ندارم. فقط بحث ما اینه که یک وارچیف واقعی نبود. آندوین هم یک پادشاه واقعی نیست از نظر من. Death claims us all. This claims all soul. چی گفت؟ Sylvanas has seen much tragedy in her lifetime and a lot there. راست میگه، خیلی تراژدی تو زندگیش داشت. Once a great یه زمانی گریت رنجر بود، یه زمانی یک فرمانده بود. فرمانده های الفا هم بود، اینو نمیدونستم. فکر می‌کردم فرمانده نایت الفا بود، نگو فرمانده های الفا بود. If her defeat wasn't enough, Arthas raised her as a banshee to serve under him. It was بنشی کوین شد بعد از اینکه زنده‌اش کرد آرتاس. Ner'zhul's grip on her weakened that she managed to recuperate and bring together her own army of undead, creating the Forsaken. And if you will not serve me in this life, then you will do so in the next. Knowing that she had no chance against the Alliance or the Lich King by herself, she allied with the Horde. Her draconic methods earned a reputation of distrust among. بعد یه چیزی که خیلی جالب بود و خیلی ایراد میگرفتن به سیلواناس این بود که حاجی سیلواناسو خود لیچ کینگ قدرت گرفته از لیچ کینگ، یه جنازه‌ایه که لیچ کینگ دوباره زندهش کرده. چطوری یک جنازه‌ای که دوباره توسط خود لیچ کینگ زنده شده میتونه کلاه لیچ کینگ رو بشکونه؟ این یک تئوریه که ایراد میگرفتن به داستان شادولند. Amongst the Horde's other races, but her power could not be denied, as with Vol'jin's dying breath, she became the Horde's new war chief. Seems I overestimated you. Old wolf. Number 4, Medivh, aka مدیو هم حاجی یکی از خفن ترین گاردین ها، یکی از قدرتمندترین جادوگرای کل دنیای وارکرفته. خب از جیلر قدرت گرفته بود دیگه، جیلر دس. ولی خب جیلر که هنوز بهش نرسیده بود که بهش قدرت بده. the Prophet. There will be no violence in this place. That voice. You're no oracle. اوراکل هم بهش میگن مدیوو، یعنی پیشگو. پرافت هم بهش میگن پیغمبر. Extremely powerful mage. Medivh's life extremely powerful mage. میج به شدت قدرتمند. Unfortunately doomed even before he was born. The twisted titan Sargeras entered Medivh's mother and possessed him while he was still in her womb. Medivh struggled for a long time trying to control the dark thoughts the titan had placed in his mind. میگه تایتان ها یه سری افکار خیلی دارک سیاه گذاشته بودن تو ذهن مدیو و مدیو تایم خیلی زیادی داشت با این افکار سیاه تو ذهنش می‌جنگید. Humanity is in peril. The tides of darkness have come again. In the end, however, it was to no avail, as he worked with Gul'dan to open the first dark portal. یک کسی بود که با گولدان کمک کرد که اولین دارک پورتال رو باز کنن. نمیدونستم مدیو حاجی همچین شخصیت منفی هم داره. سلام علیرضا، خوش اومدی. ماچ به کلت داداش، مرسی. Slain by Khadgar, Medivh's spirit was released and roamed Azeroth, assisting in some crucial moments چون بولوار لیچ کینگ واقعی نبود. راست میگی حاجی. in history. بولوار حاجی خیلی در حقش ستم شده بود. It is unknown whether or not he is truly still alive, but what is known is that he's finally free. Sorry. مدیو تو فیلم وارکرفت نشون داد. من پیش اتفاقا داره نشون میده. Man used to say,
everything. I wanted to save us all. Number 3, Arthas Menethil. آرتاس رنک 3. پس رنک 2-1 چیان؟ من فکر میکردم آرتاس رنک 1 باشه. ایلیدان میمونه، دیگه کی میمونه؟ جاست دختر بلوار دهن سرویس. آرتاس چجوری آرتاس رنک 1 باید باشه. was a powerful and great man. Studying under Uther himself, he wielded the power of light with a high sense of justice. Unfortunately, in his quest to save his kingdom, he became corrupted, drawing power from the evil blade Frostborn. مسیر نجات کینگدوم پادشاهیش کراپتت میشه و به گاج میره. نه من هیتر آرتاسم. ثرال راست میگی. ایلیدان احتمالا رنک تو، ثرال احتمالا رنک 1. نمیدونم چرا اینقدر ثرال حاجی محبوبه. من اونقدر دوستش ندارم. گروش و گراماش رو من از ثرال خیلی بیشتر دوست دارم. Slaying his mentor. اوتر رو میکشه، مستر خودش رو میکشه، بابای خودش رو میکشه. He gathered the scourge and laid waste to many cities, killing his own father and taking Lordaeron for the scourge. رنک 1 دارک لژیونره. But even that wasn't enough, as he climbed to the peak of Northrend and donned an ancient evil helm, merging with the entity to become the new Lich King. Now, we are one. Number 2, Illidan Storm. میدونستم رنک 2-1 یکیشون ایلیدانه. ایلیدان واقعا خیلی خفن بود. با اینکه هیچکی نمیدونست داره چی کار میکنه. همه فکر میکردن که داره کار اشتباهی میکنه. دنبالش بودن، دهنشو سرویس میکردن، خواهر برادرای خودش حتی. ولی در آخر فهمیدیم که ایلیدان قصدش قصد مثبتی بود. خیلی ایلیدانم خفن خودش. ایلیدان کراش ابدی، واقعا ایلیدان گاده. It has been an eternity, brother. An eternity spent in darkness. When one thinks of betrayer, they tend to look towards Illidan. He cared desperately for his people, so much so that he went to forbidden lengths to protect their world. First trying to create the second well of eternity, he was imprisoned for 10,000 years. حاجی 10,000 سال تو زندان بود. Only to be released to aid in the Third War. It was there that he became the first demon hunter, a warrior who absorbed the essence of اولین دیمن هانتر دنیای وارکرفت. demons in order to combat them. از قدرت خود دیمنا استفاده کرد که به خود دیمنا بجنگه. آرتاس کسی بود که قدرت جمجمه گولدان را به ایلیدن نشان داد و ایلیدن قدرت اهریمنی گرفت و با اینکه ایلیدن به کمک آرتاس این قدرت رو به دست آورد، باز از دست آرتاس شکست خورد. ممکن است ایلیدن باحال‌تر باشه. نمیدونم، به نظر منم رنک 1 باید آرتاس باشه. ولی خب اینجا تو این رنک بندی رنک 2. We are doomed. Unless we find another way to fight them. Transformed and tainted, his sense of justice became وای وقتی که تبدیل به دیمن هانتر میشه چقدر گاد میشه ایلیدان. black and white. وارگیلیواشو تو تی بی سی یک جماعت دنبالش بودن. He was defeated in the Outlands and locked away, until he was recently released by a certain Orlok. Whether as a savior or end to all that is, he is right about one thing. You are not prepared. گیفتونای ما هم همینا. گیفتونای 300 مون همینه. بزنید میگه You are not prepared. You are not prepared. Holy fucking shit. این دیالوگش حاجی گاده. این دیالوگ ایلیدان گاده. He is right about one thing. معلومه آرتاس رنک 3 شد. آرتاس رنک 3 شد، ایلیدان رنک 2 شد. ما موندیم رنک 1 کی رو میخوام بذارن؟ چرا آرتاس رنک 2 اون وقت؟ You are not prepared. Before we look through the dark portal for our top pick, ایلیدان نیروش از خودش قبلا یک جادوگر خفن بود. آرتاس یک شوالیه معمولی که همه نیروش لیچ کینگ میاد. خب ببین اینا تئوریه. بحث اینه که کدوم محبوب تره یا کدوم بیشتر شناخته شده تره. به نظر من آرتاس محبوب ترینه. لیچ کینگ به نظر من محبوب ترینه. رنک 1 لیچ کینگ به نظر من، رنک 2 ایلیدانه. نظر من اینه. حالا بالاخره هر کی نظری داره.
ایلیدون هم خیلی خفنه. از نظر قدرت بخوای نگاه کنی، خب آره قدرت لیچ کینگ برای خودش نبود، ولی توی فایت با ایلیدان رو میزنه. Here are a few honorable mentions. The earth is being torn apart. رنگ یک ملفوریانه. من ریدم تو این رنگ بندی دیگه، رنگ یکیت ملفوریانه. The pain is excruciating. The Lich King foresaw this. نه این یه چند تاست که قبل از معرفی رنگ یک داره چند تا از چیزای مهمی دیگر هم معرفی میکنه. خب ملفوریان هم خیلی مهمه، کلتوزادو که دیگه تو چند تا اکسپنشن تو چند تا رید ما کلتوزادو دیدیم. از نظر بزن میگم، خب از نظر بزن آرتاس زد چی رو دیگه، ایلیدانو زد. رنگ یک جیلره. ببینیم رنگ یک کی رو گذاشتن. خب کلتوزاد هم واقعا جا داشت که اینجا معرفی شه. ملفوریان هم همینطور. As well. You may yet have a part to play in his grand design. دسوینگ هم واقعا جا داشت اینجا معرفی شه. Number 1, تhrall. دقیقاً بچه. من خیلی تhrall باش حال نمی کنم. به نظر من آرتاس و ایلیدان سطحیش از تhrall بالاترن. از هر نظر که تو بگی. You are not worthy of your father's legacy. Once the ruler of the orcs, Thrall established the new horde. No. به نظر من نباید تhrall باشه. اگه ملفوریان رنگ یک بود خودتو جر میدادی؟ نه بچه ها همه فکر میکنن جیلر رنگ یکی. نه بابا، این بر اساس قدرت نیستش که، بر اساس محبوبیته. ترال خیلی محبوبه، قبول دارم اینو، ولی به نظرم آرتاس و ایلیدان محبوب ترن. Giving his kind and many weaker races a fighting chance. After countless battles, however, Thrall stepped down as war chief and set out to perfect his. برو خدا بگو ایلیدان قوی تره، من دلم میشکنه. ایلیدان به نظر من، از نظر من ایلیدان شخصیت باحالتری داشت. آرتاس دست خودش نبود دیگه، پت جیلر بود، ولی ایلیدان فاکینگ چندین هزار سال دنبال یک هدف بود. واقعا از این نظر ایلیدان قابل احترام تره. His shaman powers and seek peace of mind. ترال CEO فاندر هورده. قدرت اصلی ایلیدن به وسیله جمجمه گلدن بود که وسیله آن آگاهی زیادی از جادو به دست آورد. وولجین اصلا معرفی نکرد. بله همین ترالی که شما دارید میگید رنگ یکی جلوی وولجین زانو زده بود. Throughout his journey, he has become one of Azeroth's most powerful shaman and even attained the title of و ترال هم یکی از قدرتمندترین شامناست دیگه تو کل دنیای وارکرفت. for his helping hand in destroying Deathwing. A friend and ally to many, Thrall has saved یه زمانی کچل بود. not only his people. سلام علیرضا، خیلی خوش اومدی. آقا خداییش 4 تا لایک بزنید، لایک رو دیگه بکوبید، لایکو بکوب داداش. World of Azeroth countless times, even if it meant he had to kill his once best آجی فایت بین ترال و گروش هم من دوست نداشتم. ترال با قدرت جادویش گروش زد، نامردی بود. friend. نبودی مگه لاست وریور؟ کینگ وریان رو نشون داد. رنک 8 و 9 بود کینگ وریان. رنک 8 بود اینا. رنک 8 کینگ وریون بود. Number 8, Varian Rin. وریان عالی بود. واقعا رنک 8 بهش میخورد. شاید هم حتی بیشتر، ولی بین 10 تای برتر بود. تازه چیترم بود. آره چیترم بود. ولی در کل اگه داستان سریال ورد اف وارکرفت قرار باشه ساخته شه، به نظر من داستان لیچ کینگ رو بسازن بهتره یا داستان ایلیدان. به نظر شما اگه قرار باشه سریال ورد اف وارکرفت رو بسازن، داستان کدوم از استوریای ورد اف وارکرفت رو بسازن بهتره؟ به نظر من داستان آرتاس رو بسازن خیلی میتونه بهتره کنه.
حتی اگه خوب در بیارن. داستان آرتاس رو اگه خوب در بیارن میتونه بتره کنه. این چیه؟ بچه یه زمزمه هایی هم هستش که مایکروسافت میخواد بلیزارد و ورد اف وارکرفت رو ببره روی متاورس و روی NFT و این صحبت ها. شنیدید اینو؟ به نظر من ثرال به زودی میمیره که داستان هایپ بشه. به نظر من جالبه که یه همچین اتفاقی بیفته یا ثرال بمیره یا یه اتفاق بزرگ بیفته تو داستان. واقعا چرا وولجین رو نگفتن؟ نمیدونم. وولجین هم به نظر من خیلی خفن بود. به نظر من باز از اول بسازن از ادامه فیلم وارکرفت. ببین بحثی که هست لاست وریور اینه که سریال که میسازن اینطوریه که اول سریال یه فصل ازش میسازن. خب اگه فصل یکیش خوب بازخورد بگیره و خوب فروش بره فصل 2 3 و 4 رو میسازن. اگه فصل یکیش خوب بازخورد نگیره اصلا دیگه ادامه نمیدن. برای همین به نظر من خیلی خوبه که برای فصل یک یه داستانی که مطمئنم موفق تره رو بسازن، مثل داستان آرتاس یا مثل داستان ایلیدان. یه داستانی که مطمئنن موفقه. همشون باید بسازن، هر قسمت رو بسازن. بقیه رو نه زومیه، نه واسه استارت به نظر من باید آرتاس رو بسازن یا ایلیدان رو بسازن. جیلر خیلی بهتره چون آرتاس هم توش هست و خیلی چیزای دیگه. خیلی خیلی مهمه که نقش آرتاس رو کی بازی کنه. دقیقاً آرتاس. به نظر من آرتاس رو بسازن خوبه. یا مثلا یکی از داستانهای معروف رو بسازن دیگه. یکی از داستانهای معروف بسازن، نه که مثلا بیان از اول بخوان شروع کنن. یا مثلا اون فیلم ورد اف وارکرفت واقعا سر و ته نداشت واسه کسی که فیلم چی رو نمیدونه، داستان رو نمیدونه. واقعا سر و ته نداشت. قبول کنید. اوکی یه ویدیو گذاشته مرسیلیانس آنلاین. What WoW 11 actually is. What WoW 11 World of Warcraft 11 دقیقاً چی میتونه باشه؟ عکس یک دورفی که سوار یک پرنده شد و از تو استورم رو رد میشه و اسمش هم زده World of Warcraft Elemental Expansion. Let's see what the fuck is this. نقش آرتاس رو بدم به رجب دهن سرویس. اوکی فرض کن رجب نقش آرتاس رو بازی کنه. Pas besoin de gens du jardin pour recommander la banque qui vous permet de gérer instantanément vos opérations courantes depuis votre application. دقیقاً همینو میگم آتینیک. فیلمش اونقدری که باید اوکی نبود. سریالش واقعا باید یک داستان، یکی از داستانهای خوبشو بیان، یکی از داستانهای واقعا خوبشو بیان حاجی، خوبم ارائه کنن. فیلمنامه خیلی مهمه. یه فیلمنامه چرت و پرت میتونه یه داستان خوبو به گو بکشه. خب اکسپنشن 11 The Pirate World of War. اوکی چه خبره؟ سر کنم برسیم بعد معرفی کن. The Pirate Expansion. The Pirate Expansion اکسپنشن دوزان دریایی. World of Warcraft Awakening. World of Warcraft Awakening که بیشتر در مورد کلاسیک پلاس صحبت میکردن. Stormbreak. Stormbreak. اینا همه حدسایی که واسه اکسپنشن بعدی میزنیم. Beyond the Storm and Beyond the Storm and Void the Storm. Any other leaked name for the expansion for WoW were all part of a heated speculation over the past months. میگه اینا همه چیزایی که مردم دارن حدس میزنن و لیک میکنن در مورد اکسپنشن بعدی. Have proper Blizzard leaks. We have یه لیک هم که خود بلیزارد داشتیم، آلگاریان استورم رایدر اسم مانتس اکسپنشن بعدی. Have fake leaks, some common sense and این ولی حاجی بهش میخوره. این بهش میخوره واقعا برای بلیزارد باشه، مال سینماتیک بلیزارد باشه این لیک. یه اولد گادیه که داریم میبینیم که نیروی وید هم داریم میبینیم. این بهش میخوره.
and some data mining and hints. Let's finally put it all together and see what WoW 11.0 actually. چقدر حاجی چیز خوشگلی ساختن. چه لوگوی باحالی ساختن ناموسن. قبول دارید؟ چه لوگوی باحالی ساختن. Is. First off, there will be no pirate expansion. برای مثال میگه که هیچ دزد دریایی رو ما نخواهیم دید. As confirmed by Mike Ibarra. اکسپنشن برای در مورد روی آرتاسه. یک داداشی به نام مایکارا که یکی از دیولپرهای گیمه بهمون این چی بهش میگن؟ بهمون این قولو داده که آقا اکسپنشن برای در مورد پایرت ها و دزدای دریایی نیست. خیالتون راحت باشه. The Blizzard president in a tweet, and I know a lot of us creators, us included, really went all in on the idea of a pirate expansion, but alas, it was squashed after this tweet. This is میگه که ما خیلی ها بودیم که در مورد اکسپنشنی که پایرت ها دزدای دریایی توش هستن صحبت کرده بودیم، ولی با این توییت دیگه بی خیال این قضیه شدیم. قید آخرش هم اون شمشیره توی آزروس هست. آره شمشیر کی بود؟ شمشیر یکی از تایتان ها بود توی سیلیتوس. اسم تایتان ها یادم رفت. Isn't to say we won't encounter pirates or have some sort of sailing towards the new continent speculated to be part of the new expansion, because we have, after all, the tome called Return of the Night Squall, which clearly points to the tale of Captain Night Squall. میگه یک آیتمی رو توی بازی پیدا کردیم به اسم Return of Night Squall که داستان یکی از کاپیتان ها رو داره بازگو میکنه. A night elf pirate who discovered دزد دریایی نایت الف که Pandaria before the alliance که پانداریا رو قبل از الینس ها کشف کرده بود. The horde and made a fortune from selling kegs of brew, living his و کلی پول در آورده بود از فروش کگز آف برو که یک مدل فکر کنم مشروبه برای پانداست. whole life sailing and discovering new land. He won و کل زندگیش دنبال چی بود؟ دریانوردی و کشف زمین‌های جدید بود. They decided to sail west beyond the big storm and و تصمیم گرفته که عکسی هم از این یارو دیدیم توی یکی از ویدیوهای خود من از این نایتل فید در موردش صحبت میکنه. تصمیم گرفته که به سمت غرب کلیمدور بره، آن سوی استورم، آن سوی طوفان ها. as legend would have it, so much time passed since he left that people thought he was میگه خیلی وقت بود که رفته بود اون سمتی و مردم فکر میکردن که دیگه مرده. dead. The tome actually says that he has returned safe تا توی دراگون فلایت دیدیم که برگشته. and sound with his ships carrying amazing treasures like never seen before. Having a new prize in mind, he wants to build the biggest pirate fleet. و وقتی که باش تو دراگون فلایت صحبت میکنیم میگه که من میخوام برم پایرت ها دزدای دریایی دیگر رو جمع کنم که دوباره بریم به اون جزیره. The world has ever seen. آره سارگراس، شمشیر سارگراس. اولدگاده؟ تایتان مگه نبود؟ مگه شمشیره مال تایتان نبود؟ And go back to claim it. Maybe we will, after all, have some pirate action going at least. میگه شاید حداقل یک چیزی، یک بخشی از اکسپنشن، یک کوچولو در مورد همین پایرت ها باشه. In the beginning of the expansion. حداقل تو استارت اکسپنشن. مرسی بابت دونیت داداش. ماچ به کلت بره عزیز من. دمت گرم بابت دونیشن. مرسی که انرژی دادی. مرسی دسنوت یا شار داداش. ماچ به کلت. ممنون بابت 50,000 تومان دونیت. داشت تو هر شب هر موقع ما لایو بودیم یه 50 تومان دونیت کردی. مرسی بابت عشقت، مرسی بابت انرژیت، واقعا میرسه. ماچ به کلت. دمت گرم. آقا ما توی چت از این قلبا برات میذاریم. باشد که بقیه بچه‌ها هم برات قلب بذارن. دمت گرم یا شار جون. ماچ به کلت. دوستت دارم داداش. مرسی بابت فاکین 50,000 تومان دونیشن و حمایت و انرژی که امشب به ما دادی. واقعا دمت گرم. عشقی داداش. عشق. دوستت دارم. ماچ به کلت. سارگراس شخصیت خیلی قدیمی بود. کلوفترین شخصیت توی برنینگ لیژن. Second, the leak and later data mined achievements and promotions pointed to. میگه برای قسمت دوم ویدیو میریم سراغ لیک دیگه که توی بازی پیدا شد توی اچیومنت ها. Forwarding from previous expansions, pre-purchased titles. Heroic Edition, Algerian Storm Rider. دقیقاً هم که در موردش صحبت هم کردم من.
آلگاریان استورم رایدر مانت هیرویک اکسپنشن بعدی. بازم ممنون بابت 50,000 تومان دونیتد یاشار. ماچ به کلت داداش. hints at a mount from what we can safely assume is Kazalgar, که برمیگرده به لوکیشن کازالگار. a location that is mentioned in Dragonflight's که این کازالگار هم توی خود دراگونفلایت توی اولین دانجنای تو اولدامان اگه اشتباه نکنم به اون معرفی شده بود. dungeon in the Titan Watcher's Melania's text called Observational Report Earthen. Kazalgar is mentioned as a location of a subspecies of Earthen and that were affected by the curse of flesh but had different evolutions from the dwarves while retaining یه جورایی یک محله برای یک مدل از دورفاست کازالگار. many similarities. These Earthen showed more resistance to the curse but evolved in a very similar way to the dwarves we know even though they had no connection whatsoever. امکان داره رئیس جدید دورف بیاد. احتمالش به نظر من کمه ولی بازم احتمالش هست رئیس جدید دورف داشته باشیم. مهمترین بحثی که هست در مورد اکسپنشن بعدی اینه که مایکروسافت چیکار میخواد بکنه با بحث مانوتایز گیم، بحث گیم تایم، بحث اکسپنشن. این اصلا مهمتره. They were separated by time and a very large distance. This right here could point to the location of Kazalgar being on the other side of Azeroth, possibly Avaloran. Now, in case you didn't know, the dwarves we know today emerged as formerly Titan-forged Earthen who were affected by Yogg-Saron's Curse of Flesh. میگه این دورفایی که ما الان میشناسیم با کرز یاگساران ساخته شدن یه جورایی. کرز آف فلش transforming them in time from stony machines to actual flesh and bone. در طول زمان از ماشین های سنگی تبدیل شدن به این دورفای که با پوست و استخونه. Beings with consciousness and free will and all of that. با احساسات و اراده آزاد و همه چیز. One point to make here is that within the text we also know that Kazalgar or sector AR-938 is placed within a fissure on Azeroth indicating maybe an underground place. احتمالاً یک مثل آیرون فورج دیگه، یه شهری توی دل کوه یا زیر زمینه. Crack in the ground, a big cut in the ground. Sound familiar? We'll get to this bit later on. Now, the mount name being the Algarian Stormrider directly points to this different race of dwarves from Kazalgar. اسم مانته واقعا داره اشاره مستقیم میکنه به این ریس دورفا آلگاریانا و داره اشاره مستقیم میکنه به شهر دورف، این مدل دورفا خازالگارا. یه ربط، اینا 100% یک ربطی تو اکسپنشن بعدی دارن، وگرنه اسم مانت اکسپنشن بعدی این نبود. حالا اینکه دقیقاً چه ربطی دارن و چه جوری اینا رو می‌بینیم و چه جوری مرتبط میشن واقعا نمیدونیم. Meaning city or town. مثلا می‌بینیم یه دانجن به عنوان یه دانجن میاد یا می‌بینی نه به عنوان یک مپ میاد. به به برعکس توییچ و 5 نفر شدن. ماچ به کلتون بچه که تو توییچ اومدید خوش اومدید. یا مثلا می‌بینی یه اتفاق اینجوری میفته. دقیق نمیدونیم. The Dwarven language and Algar being the actual name of the place. Algar. Algarian? Yeah. Now, it being a Stormrider draws further connection to the dwarves we know, especially the Wild Hammer clan who یه خیلی شبیه دورفای وایلد همرن. were closely connected with elemental forces like storm. خیلی به المنتال ها نزدیکن. مثل استورم و مثل تاندر. A storm rider, from what we know, is a storm dragon that can be found in the bastion of میگه یک مدل استورم رایدری که ما میشناسیم یه مدل دراگونه که توی بسشن میشه پیداش کرد. There are also some elemental mobs in the یک المنتال موب هم هست استورم رایدر که توی نورسرنده. Storm Peaks area, which are also called Storm Riders, so there isn't anything canon necessarily for them, but we do know dwarves love to ride griffins. ولی ما میدونیم که دورفا عاشق اینن که سوار گریفن ها بشن. پس احتمالاً این مانت جدید، استورم رایدر جدید، شاید یک گریفن جدید باشه. هر نکته رو ذکر کنم، آرتاس زمانی که هنوز کلاه لیچین رو بر سر نگذاشته بود با ایلیدن روبرو شده بود، پس قدرت کامل لیچین رو نداشت و با این شرایط ایلیدن رو که قدرت جمجمه داشت شکست داد. Okay. And interestingly enough, back in July, Mr. GM discovered that old Griffin models had been updated with dynamic flying. Holy shit! آجی دیتا مان شده که گریفین های توی بازی میتونن دراگون رایدینگ کنن. پس احتمالش کم نیستش که این مانت جدید استورم رایدر، خازالگار استورم رایدر، آلگاریان استورم رایدر یک گریفین باشه. اوکی.
جالب شد گایز. basically enabling these mounts to do all of the stuff our dragons are currently doing in the game. While اینو من نمیدونستم. چقدر باحال. خیلی باحال. not available now, it's important to note that the system is already in place for the griffins. میگه مهمه که بدونیم این سیستم همین الان برای گریفین ها آماده شده. This also به نظر من به زودی همه مانتا این قابلیت بهشون اضافه میشه. ties in with what looks to be new dragon riding race achievements from the Blizzard League: Storm Rider, Bronze, Silver, and Gold. I'm not saying these will be griffins. They could, by all means, be storm dragons, as this different race of earthern shares similarities with dwarves, so they are not 100% the same. But if they do make their living in caves or caverns or anything underground, it doesn't really make sense for them to have storm dragons who the میگه واسه کسایی که عضو خازالگارن، زیر زمین زندگی میکنن، توی دل کوه زندگی میکنن، خیلی منطقی نیست که سوار دراگون شن. پس احتمالاً این مانت جدید همون گریفین باشه. زمانی که ایلیدن جمجمه گلدان رو به سمت اوورد، جمله‌ای که گفت این بود: من کامل شدم. از ایلیدن به قدرت کامل خود آرتاس رو شکست خورد. و بکشید بیرون از آرتاس و لیدن. Automatically would better fit somewhere where a storm could hit, outside, you know. Now for the third batch of information, there are dwarven cosmetics that راست میگه. کازماتیک های دورف خیلی به بازی اضافه شده تو دیتا mind as well. There is the dwarven crown splitter which will be available on the trading post sometime in the future. 100% این دورف های آلگاریان رو ما تو اکسپنشن بعدی میبینیم. حالا یا خیلی بهشون پرداخته شده، مثلا یک ریس جدیدن، یا نه مثلا یک بخشی از داستان بازی میان و میدن، ولی 100% میبینیمش که تو دیتا ماین بازی اومده. این لیک از همه لیکا معتبرتره چون از تو خود دیتا ماین بازی پیدا شده. بقیه لیکا هر کی نظر خودشو گفته، ولی این لیک که ما تو اکسپنشن بعدی یک مدل دورف رو میبینیم به نام دورف آلگاریان، این از همه چیتره، قوی تره و درست تره و مطمئن باشید که تو اکسپنشن بعدی ما خازالگاریان دورف رو میبینیم. حالا به چه صورت دقیق مشخص نیست. دمت گرم بابت دونیت، با خاطر پشمام حاجی 50,000 تومان دونیت دیگه. مرسی داداش، دمت گرم بابت فاکینگ 100,000 تومان دونیت داداش. ماچ به کلت، دمت گرم، مرسی، ممنونم ازت بابت این انرژی که این آخر شب بهمون دادی، ما رو شارژمون کردی، واقعا دمت گرم حاجی. فاکینگ 100,000 تومان دونیت کردی ما رو. تو هر شب داری دونیت میکنی یاشار. مرسی داداش، مرسی بابت انرژیت، عشقی به مولا. بچا چتو بتره کنید دیگه، چتو یه قلب بذارید واسه یاشار. هر دفعه حاجی با نیکنیم دسنوت میاد، اسم ما رو تو دسنوت مینویسی، کارمون تمومه. یعنی تایم و تاریخ و تایمش کیه دقیقاً؟ تایمی که قرار بمیرم اونم بهم میگفتی. دمت گرم داداش، ممنونم بابت فاکینگ 100,000 تومان دونیتت. ماچ به کلت. سلام الهت NPC، خیلی خوش اومدی. bound appearances like the Wildhammer Scouts headgear and the Regal Griffin Riders headgear. یه سری کاسماتیک های دورف هم اضافه شده به بازی. مرسی یاشار جون. On top of the Storm Rider Storm Hammers, which have been data mined as text, no models are available yet, and we don't have any flavor text to mention the sources of these hammers. These are all heavily Dwarven inspired, and although we couldn't really expect an entire expansion based only on dwarves, they نمیتونیم توقع داشته باشیم که کل اکسپنشن بر پایه دورفا ساخته بشه. راست میگه. will surely play a big part in things to come. In theme with dwarves and fishers on Azeroth, we have the now deleted tweet and video from Towley who mentioned a place more underground. و این تایلی هم بچه در موردش واسهتون یه ویدیو گذاشته بودم که گفته بود آقا تو دریاها و آسمونا دنبال اکسپنشن بعدی نگردید، اکسپنشن بعدی توی زمینه، underground. More cavey, as opposed to what people were speculating about with the South Seas and ships discovering islands and stuff. Since the tweet got deleted, we cannot check his exact توییتش هم بس سری پاک شد. یعنی توییت خیلی مهم بود که سری پاکش کرد آجی. words, but funny enough, he later tweeted pictures اینا رو هم توییت کرده، سنگ و سوسک. یعنی داریم بهمون میگه آقا برید تو دل کوه، اکسپنشن بعدی اونجاست. of a rock and a scarab with no context to them. Caves once again, Silithid, big sword in Silithus having Big sword in Silithus، چیزی که لاست واریور گفت. to do anything with this maybe? Now, if you don't know, Tully has lots of connections at Blizzard and he did hint at
سولی این استریمر خیلی میگه که خیلی کانکشن با بلیزارد داره و خیلی چیزا در مورد اکسپنشن بعدی میدونه. previous expansions multiple times before and was always همیشه تو اکسپنشن های قبلی میدونسته چه اتفاقی قرار بیفته. kind of proven right. So the fact that he deleted his original tweet and و دلیل اینکه توییتش رو حذف کرد بعد از اینکه گفت اکسپنشن بعدی تو دل کوهه، میتونه همه اینا بر دلیل این باشه که آقا اکسپنشن بعدی ربطی به دل کوه و این آلگاریانا داره. video on the next در مورد این ویدیو واسهتون گذاشته بودم. makes you wonder if he gave away too much and was asked to remove those or people would get in trouble. میگه که احتمالاً دلیل اینکه توییتش رو پاک کرد این بود که بلیزارد بهش پیام داده بود، گفته بود که آقا چی داری لیک میکنی، پاک کن داستان. اونم گفت اوکی. As much as we would be giga disappointed if the new expansion would start somewhere underground because Zarla Caverns got old really fast, it would make sense for some sort of cave, cavern or in-mountain type zone. میگه شاید یه خورده ناامید شیم چون زرال کاورن که زیر زمین بود خیلی سریع قدیمی شد. For a dwarven-like race to be placed in line with Tali's tweet with pictures of a rock and a scarab. Later on, WoW had data mined some new scarab mounts and scarab's shields that will be coming. میگه همونجور که این تولیه یک عکسی گذاشته بود از یک سوسک و از یک سنگ، بعدن هم یک مانت سوسک و یک شیلد سوسک دیتامان شده تو بازی. The trading post sometime in the future. Again, thinking of Silitus. یک عدد از 1 تا 3 انتخاب کن. سه. The big sword, something on انتخاب من 3. دس نوت. Remember that Kazalgar is located where a fissure occurred? The Kazalgar located where a fissure occurred. Sword of Sargeras created just that and I'm kind of speculating. یه جورایی در مورد همین سوردی که لاست وریور گفت صحبت میکنم. میگه احتمالاً لوکیشن بعدی که قرار بریم توش همین زیر این زمینه جایی هست که سورد فرو رفته. اونجا تا حالا نرفتیم دیگه، احتمالش هست بریم زیر زمین، زیر سیلیتوس، جایی که این شمشیره هست، یا ببینیم یک ریس جدیدی از دورفا دارن اونجا زندگی میکنن. توی ازروس هم هست، امکانش کم نیست. Here that if they find a way to have the sword removed, they could see some events occur there. یه احتمالاً دنبال یه راهی هن که این شمشیر رو از توی سیلیتوس در بیارن. That would eventually lead to an expansion on what و خود این میتونه یک داستان، یک اکسپنشن باشه. happened in Kazalgar and why. میدونستم میگی 3 چرا؟ Holy shit. پشمام. چرا گیفتونیتمون هنگ کرد؟ پشمام. Holy shit. fucking 300,000 تومان. چرا گیفت دونیتمون هنگ کرد بچه؟ من یه بار دیگه دونیتو میذارم پخشه چون گیفت دونیتمون هنگ کرد، نمیدونم چرا. یه بار دیگه گیفت دونیتمون پخشه. You are not prepared. You were not tough. So what is that you fuck with me? I think I've had enough. Holy shit. fucking 400,000 تومان دونیت. دمت گرم داداش. ماچ به کلت بره. باورم نمیشه. مرسی بابت 400,000 تومان دونیتد یاشار. داداش تو چقدر با مرامی به مولا، عشقت میرسه. دمت گرم. fucking 400,000 تومان دونیت. گفتی 1 تا 3 رو انتخاب کن، دلیلت همین بود؟ مرسی بابت 400,000 تومان دونیتد داداش. ماچ به کلت داداش. فاکینگ 300,000 تومان دونیت یهویی زد، 2 تا 50 تومان هم زد. مرسی آقا چت ها، بچهای چت مرسی. قبل از این که من بگم بچهای چت قلب گذاشتم برات. بابا دمت گرم داداش. مرسی بابت انرژیت. ماچ به کلت یاشار. بابا عشقی به مولا، تو چقدر با مرامی ناموسن. خیلی با مرامی. دمت گرم. ماچ به کلت. مرسی بابت انرژی زیادت. من اصلا فکرشو نمی کردم. آره خوب شد گفتی خوب شد 3 گفتی. عمو ایلیدانو دیدم. آره حاجی
یه بار دیگه به عشق خودت دیالوگ ایلیدان بذاریم پخشه. به عشق خودت یه بار دیگه دیالوگ ایلیدان پخشه. یه بار دیگه دیالوگ ایلیدان. اشتباه چرا پخش شد؟ اشتباه زدم بچه. یه بار برده هورد اومد. یه بار دیگه ایلیدن رو میخواستم بزنم بیاد. You are not prepared. Not as tough. Hell yeah. نمیدونم چرا حاجی چیزم هنگ میکنه. گیفت دونیت هم هنگ میکنه. What the fuck is going on؟ دمت گرم ناموسن یاشار، واقعا شب و ساختی. مرسی بابت فاکینگ 400,000 تومان دونیتد. من هنوز باورم نمیشه. ماچ به کلت داداش. به خدا من انقدر توقع ندارم. خیلی آقایی، خیلی مردی، خیلی با مرامی. اصلا مشخصه مرام تو عشق است داداش. ماچ به کلت. بچه شما هم لطف کنین در راستای این دونیت خفنی که عمو یاشار زد لایو استریم رو لایک کنید. لایک های لایو برسه به 10 تا. من از این چیزی که هستم خیلی خوشحال تر میشم. دمتون گرم بچه‌ها. مرسی از بچه‌ها که تو توییچ هم، مرسی از بچه‌ها که تو یوتیوب هستن. ماچ به کله همتون، مخصوصا دونیتور امشبمون. تنها دونیتور امشبمون که دونیتور رو ترکوند. همون یاشار دسنوت فاکینگ 2 تا 50 تومن، یه فاکینگ 300,000 تومن. خیلی مردی. ماچ به کلت. دوست دارم یاشار جون. ماچ به کلت. واقعا خیلی مرام داری. have shown more resistance to the curse of flesh and developed different than the ones on our side of Azeroth. ما راستی چت رو نخوندم. میگم به نظرت احتمال داره اکسپنشن جدید ریتیل با اکسپنشن کلاسیک یکی بشه؟ به هیچ وجه. مگه فیلم سوپر داداش؟ اصلا به هم هیچ ربطی نداره. Last point to make here is Chris Metzen. اولی شت حاجی، خسته شدیم. تو همه ویدیوها کریس متسن رو ربط میدن. تو همه ویدیوهایی که الان ساخته میشه در مورد ورلد آف وارکرفت کریس متسن جایش هست. خب آقا کریس متسن هم اومده دیگه. اینم بابا چه ربطی داره؟ خسته شدم انقدر کریس متسن رو معرفی کردن. حالا انقدر ازش تعریف میکنم میاد میرینه آجی. نباید ازش زیاد تعریف کنن. چیزی که ازش زیاد تعریف میکنن و بیش از حد بهش امید دارید برعکس میرینه. حالا ببینیم خدا کنه یه کار درست حسابی در بیاره. چرا انقدر به کریس متسن حاجی انقدر دارن اشاره میکنن؟ تو همه ویدیوها هست. هر ویدیوی در مورد ورلد آف وارکرفت تو این چند روز اخیر ساخته شده از هر کانتنت کریئتوری وسطش کریس متسن بوده. خسته شدیم دیگه بابا، خدایا بس دیگه. We made a whole video about what fuels his creative drive, and dwarves do seem to fit a lot better with whatever narrative vision he could potentially have for the next expansion. Now, him being officially executive creative director for Warcraft does imply that the narrative control is ایشه عروسی تعریفی دیگه. یه چیزی که بیش از حد بزرگش میکنن با کله میخوره زمین. نباید انقدر بزرگش کنن. با اون بنده خدا هم یه آدمیه، یه دیولپریه مثل بقیه دیولپرها. خدا نیستش که دیگه انقدر ازش تعریف میکنید. is full in his grasp. منظورم اینه که زمان اومدنش یکی بشه مثل لیچینگ. نمیدونم، امیدوارم که زمان اومدنش یکی نشه میلاد. واقعا امیدوارم که زمان اومدنش یکی نشه بود مثل دراگون فلایت و لیچ کینگ، ولی احتمالش هست. از بلیزارد هیچی از مایکروسافت هیچی بعید نیست. بازم ممنونم از یاشار جون. به مولا عشق منی تو. دسنوت من دسنوت رو کامل ندیدم ولی به عشق خودت میرم دسنوت رو میبینم. دسنوت میدونم نصف عمرم بر فناس دسنوت رو ندیدم ولی میرم حتما دسنوت رو میبینم. And knowing him and his previous work, plus Thrall key art for BlizzCon 2023, it's quite clear that elemental stuff, stormy میگه ترال که ما داریم تو بلیزکون 2023 میبینیم المنتال ها داریم پس المنتال ها رو خواهیم دید چون ترال کلا شامان با المنتال ها کار داره. استورم استاف رو میبینیم. Rough, rugged and raw stuff like badass dwarfs are 100% in his line of creativity. I mean, damn, for how many expansions did Thrall fiddle with the elements? He also mentioned a while back that he always regretted never getting the chance to make a proper story arc for the dwarves, and by no means does this imply that a whole میگه کریس متسن همیشه دلش میخواست که یک اکسپنشن در مورد دورفا بسازه، پس چرا که نه، الان وقتشه.
expansion would be about them, but I think it's fair to say at this point that dwarves, or at least these new almost corrupted by the curse of the flesh earthen, will play a big part in the new expansion. 100% ما این دورفای آلگاریان رو میبینیم تو اکسپنشن بعدی. حالا اینکه چه نقشی دارن، چقدر مهمن، ریس پلیبل میشن، نمیدونم مپشون رو میبینیم که چه جوریه واقعا مشخص نیست. شاید فقط یک مثلا تو داستان از بغلشون رد شیم، در این حد فقط شاید نشونشون بده، ولی هست به هر حال تو اکسپنشن بعدی. So what WoW 11.0 actually is if we put all of these together? We have پس اگه همینا رو کنار هم بذاریم اکسپنشن 11 چی میتونه باشه؟ the Algarian Storm Rider, ما آلگاریان استورم رایدر رو داریم، implying Kazalgar and the آزالگار و دورفای weird جدید، dwarfs, plus the fact that we know the access to the other side of Azeroth is basically unreachable due to a mysterious big storm that no one can go یک استورم بزرگی هستش که نمیذاره ما به اونور آزروس بریم. through, at least not now. Our Storm Riders, the way through that, they آیا استورم رایدر هایی که در موردشون صحبت میکنن و مانته هیرویی که اکسپنشنن میتونن ما رو از این استورم رد are کنن؟ called Storm Riders after all. We also have the plentitude of dwarven themed cosmetics همچنین کلی از کاسمتیک های جدید دورف به بازی اضافه شده coming, the hints from Tally regarding caves, rocks, و تالیه که در مورد غارها و سوسکای غار صحبت کرده. scarabs. We have the data mine scarab mounts and scarab ما دیتا مان کردیم مانت های سوسکی رو و شیلد سوسکی رو shields, and Chris Metzen being at the helm of the و بازم فاکین کریس متزن. narratives. And let's not forget Iridikron, who is quite the earthy dragon. و اریدیکران هم فراموش نکنید که یک دراگون ارسیه So another element, leaving off و یک المنتال دیگه into a void portal at the end of و یک وید پورتالی که توی این سیزن دیدیم، تو رید این the سیزن. dawn of the infinite dungeon. At the very least, all signs point to an elemental type expansion because of all of the storm and earth tidbits with heavy implications from dwarves and the new subspecies of dwarves. A new continent where Kazalgar is located, اوکی. possibly Avaloran, and even some resolution for Sargeras' sword, which could tie in with this یک شاید واقعا تمام چیزی که لستوریور گفت، ما سورد سارگوراس رو بریم scarabs, the Silithids, and یه going کاری back باش to the بکنیم. point I was making earlier, we finally get to see the effects of the sword and سلام correlate تام پارکر. that with a higher resistance to a curse originated by the old gods, helping us further understand how to deal with the possible void/old god threat. And all these could probably be at the beginning of the expansion, as from 11.1 we میگه اولد گادا و اینجور دشمنا رو هم اول اکسپنشن خواهیم would دید. start to see a bigger arc regarding Iridikron and the void, which in all fairness kind of has me worried, but hey, if they manage to make it feel like در مورد نیروی وید هم خیلی صحبت شده که تو اکسپنشن بعدی میاد. Warcraft again, fuck it, I'm all in. And who can make it feel like Warcraft again? Chris Metzen, baby. Check this video out to see exactly how Chris Metzen can take us back to what we originally fell in love with and آجی بیش از حد دارن در مورد کریس متسن صحبت میکنن، من دیوونه میکنه این قضیه. why so many of us have hope again. میگه خیلی های ما امیدواریم. خب این امید بیش از حد خوب نیست دیگه. طرف الان خودش هم پاره کنه نمیتونه. الان کریس متسن خودشو پاره هم کنه نمیتونه انتظاراتی که براش هست رو برآورده کنه. قبول دارید یا نه بچه؟ واقعا خودشو پاره هم کنه نمیتونه انتظاراتی که ازش ساخته شده رو برآورده کنه. من جاش بودم قصه میگرفتم واجی. من جاش بودم به قرآن افسردگی میگرفتم. گفتم واجی الان همه میخوان ما براشون یه کار خفن کنیم، بعد هیچ کاری هم نمیتونیم بکنیم. مایکروسافت هم دستوالمون رو بسته، هیچی دیگه فاکتاپ میشه میره واجی. امیدوارم به هر حال یه کار خفن بکنه کریس متسن تا حدی بتونه توقعاتو به قول گفتنی به جا بیاره، تا حدی بتونه توقع ما رو برآورده کنه، ولی بعید میدونم. اتفاقا یه سری صحبت ها هست که اکسپنشن بعدی اکسپنشن آخره. یه سری صحبت ها هست که اکسپنشن بعدی اکسپنشن آخره. چقدر که لایوی؟ 1.5 ساعت لایویم، نه حداقل نیم ساعت، 1 ساعت دیگه لایو بمونیم.
بعد آماده باشه فوش بخوره. دقیقاً حاجی بیش از حد دیگه گندش کردن. کریس متن اوکی یک دیولپ خیلی خوب، یک دیولپر خیلی خوبی بود، یه زمانی کارهای خفنی کرده، ولی خدا نیستش که اینطوری تعریف کنه. نه دیگه کریس متن بیاد بچه تمومه ورد آف وارکرفت دوباره 12 میلیون پلیر آن. نه بابا وای تا 12 میلیون پلیر آنلاین برگرده تو ورد آف وارکرفت. مگه فیلم سوپره؟ مشخص نیست یاشار. یه سری زمزمه ها هست که احتمال داره، یه ویدیو دیشب گذاشتم احتمالاً دیدید، تو همین ویدیو من زمزمه‌شو دیدم. این دوباره با هم ببینیم، کاملش رو ببینیم. دیشب ویدیویی که دیشب دیدیم خلاصه شده بود، توی این ویدیو من دیدم که دارن در مورد تمام شدن ورد آف وارکرافت صحبت میکنن. یه بار دیگه ببینیم اینو، با اینکه دیشب ویدیوشو گذاشتم ولی این کامل‌تره دیگه. اون چون ویدیو بود خلاصه بود، الان قشنگ میتونیم بررسی کنیم. خدایان قدیم واقعا تحت‌الترین دشمنان ورد آف وارکرافت هستن. یه بحثی که هست نیکولاس، یه زمانی این دشمنای خیلی قدرتمند در حد واقعا یه خدا بودن، ما نمیدیدیمشون. از جایی که اینا رو آوردن تو بازی، ما مستقیم تایتانا رو دیدیم، مستقیم اولدگادا رو دیدیم دیگه، اون حالت به قول گفتنی خدا بودن خودشون رو از دست دادن. تا زمانی که ما جیلر رو نمیدیدیم و جیلر توی ذهن آرتاس بود، برامون خیلی بزرگ بود. ولی وقتی رفتیم شادولند و از نزدیک جیلر رو دیدیم دیگه جیلر برامون انقدر بزرگ نبود. تا زمانی یه خداست که نبینیش، به محض اینکه اون خدا رو ببینی دیگه خدا نیست. Heard the worst rumor about Blizzard. Chris Kalecki here's worst rumor about Blizzard. I saw and this. then some layoff stuff was happening. So he's a former employee of Blizzard. یکی بچه میدونید اگه ویدیو دیشب رو دیده باشید، کریس کلاکی که اومده گفته آقا من بدترین شایعه در مورد ورد آف وارکرافت رو شنیدم. کریس کلاکی یکی از کارمندای سابق بلیزارد مخصوصا توی بخش ورد آف وارکرافت بوده. گفتم بدترین شایعه در مورد ورد آف وارکرافت رو شنیدم، نمیتونم بگم چیه چون که اجازه ندارم، ولی بیاید امیدوار باشیم که اتفاق نیفته. همچین چیزی توییت کرده. I hope it isn't true. And this guy used to work at Blizzard. Developer and WoW, yeah, so there's a rumor. Hope it isn't true. Who knows? Love vague posting. Vague posting is my favorite thing to do. Oh yeah. Who knows what is? Because like the worst rumor, to me that doesn't say a small round of Hearthstone layoffs impacting 10 people. بلولار میگه به نظر من نمیتونه مثلا این تغییر ساده توی مثلا هرتستون باشه. Yeah, I don't think so. To me, the worst rumor is there is like I don't even want to say it because it's violent, but something horrible has happened. Like it's like the worst rumor. Bobby is eating children whole. این رفیق بلولار داره میگه که به نظر من بدترین اتفاقی که میتونه بیفته اینه که بابی کوتک هد بلیزارد، که البته دیگه هد بلیزارد نیست، کسی که هد بلیزارد بود مثلا داره بچه‌ها رو میخوره زنده شوخی میکنه. زمانی که وو 12 میلیون پلیر داشت گوشی هوشمند نبود، اینستا نبود. بحث گوشی فقط نیست، تا حدی حرفت درسته علی امیری. بحث اینه که کلا دیگه بازی‌های سبک MMO، بازی‌های سبک مسیولی مولتی آنلاین پلیر دیگه اونقدری که قبلا طرفدار داشت طرفدار نداره. الان در حال حاضر بازی‌های سبک بتل رویال خیلی طرفدار داره، مثل اپکس لجند، مثل کال آف دیوتی وارزون، مثل فورتنایت، مثل پابجی که پدر همه گیم‌های بتل رویاله. الان گیم‌های بتل رویال بیشترین طرفدار رو دارن. 17-18 سال پیش، 16 سال پیش گیم‌های MMO بیشترین طرفدار رو داشتن. خب 100% اون موقع اصلا گیم بتل رویال اختراع نشده بود. Like something like that. Like actively though there's literally like خود من تایم خیلی زیادی رو واسه گیم‌های بتل رویال گذاشتم. تایم خیلی زیادی پابجی بازی کردم. تایم خیلی زیادی اپکس لجند بازی کردم. خیلی هم حال میده خداییش. گیم بتل رویال به شدت حال میده. There's inspired by like Diablo 4, is it? Like
all the new chairs they put in the office have like pins that like bleed people. داره مسخره میکنه، میگه بدترین اتفاقی که امکان داره بیفته اینه که همه کارمندای دیابلو 4 رو صندلیشون یه تیغی باشه که روش میشینن خونریزی کنن. Into the chair and they harvest that blood and sell it for extra profit. That's the kind of thing when I hear worst rumor. به نظر من این بدترین رومره، بدترین شایعه است. There's a couple of employees laid off because you know, a couple of I think it's probably worse than a few layoffs too. Now, is it going to be a blood factory of torture? Maybe not, but I don't know. فعلا اون حدسای اصلیشون رو نزدن. فعلا دارم مثلا شوخی میکنم، مثلا میگم بدترین اتفاقی که امکان داره بیفته چیه؟ مثلا کارمندای بلیزارد همه خونریزی کنه، چیز توی مایه. I think it could be bad. employees. That sucks, but at least it's not Epic Games. That's for sure. Yeah, so basically, yes, what happened is he posted Epic that inspired a lot of around the people. same time then Valentine Powell spoke of a new round of layoffs at Blizzard. همون موقع بود که بعد اینکه این پست اومد 10 نفر از کارمندای بلیزارد اخراج شدن به خاطر مرجش با مایکروسافت. From multiple sources. Yeah. What it ended up being was 10 people being let go as a part of the restructuring of the Hearthstone team. It sucks. Which sucks, but it's also not entirely surprising. You would hope that What if it's something real? میگه خیلی هم سورپرایز کننده نبود چون که میدونه بعد مرج شدنش با مایکروسافت میدونستیم تحلیل نیرو میشه. Really crazy at BlizzCon. Like WoW is going free to play, and you can buy Invincible in the store. میگه چیز خیلی مثلا اتفاق عجیبی که میتونه بیفته اینه که ورد اف وارکرافت مجانی بشه و شما بتونید اینویزیبل از تو شاپ بخرید. Or just like something like it's Diablo 5. یا مثلا دیابلو 5 ارزشه. هنوز دیابلو 4 خوش نشده، دیابلو 5 ارزشه. At this point, here's the way I've tried to look at games. I've tried to stop being emotionally attached to the outcome of what a video game has. Like, if the game is bad, it's too bad. If the game is good, it's great. So, but there is a part of me I am kind of dreading BlizzCon. Because what if? What if it is something that is so stupid? میگه چی میشه اگه واقعا یه اتفاقی تو بلیزکون بیفته که انقدری احمقانه باشه، so ridiculous, so dumb, so bad, انقدری بد باشه that we can't even imagine what it is. که ما حتی نتونیم حدس بزنیم چه کسشریه. some of these people would have been able, no however, to idea. have been rehoused on other teams within Blizzard. Yeah, this is a whole thing Valentine talked about, and this is. What if they're bringing World of Warcraft to the metaverse? دقیقاً بچه داره میگه چی میشه اگه ورلد آف وارکرافت بیارن تو متاورس. اینم احتمالش هستا. ورلد آف وارکرافت بره تو متاورس. بره تو متاورس واسه ما بدی نمیشه. واسه بچه‌ای که میخوان تو بازی پول در بیارن بدی نمیشه. اخراج شدن، فشار خوردن، اومدن گفتن یه جو بدیم بر علیه بلیزارد. maybe شاید، ولی 100% با فروخته شدن بلیزارد به مایکروسافت توی این بلیزکان، تو بلیزکان 2023 ما چیزایی رو میبینیم که تو هیچ بلیزکانی ندیده بودیم. اینو من مطمئنم. Yeah. Oh yeah. احتمال داره بره تو متاورس. That's a weird jump. It's only weird until it happens. میگه منظورتون یه جوک احمقانه است، ولی یه جوک احمقانه است تا وقتی که اتفاق بیفته. This is a thing that's been happening pretty widely across the industry with like layoffs and stuff. It's just, yeah, the industry is kind of receding in job availability across a whole range of different things. So when people are fired, in this case, there's a decent chance that it is, it's time for you to leave the video game industry. Which obviously if that's necessary for like market sizes and stuff, that's like completely natural, but it
میگه اینا که اخراج شدن خب دلیلش به خاطر این بوده که با مایکروسافت اومده و دیگه بهشون نیاز نداشت و منطقی بوده این اخراج شدن اینجور چیزا داره Also میگه. really sucks for like the future of the industry. For like, ولی خیلی ناراحت کننده است واسه کسایی که اخراج شدن. oh yeah, were you responsible for learning loads of lessons on Hearthstone? See all that knowledge you've obtained? It doesn't. من 10 سال رو هرتستون کار کرده بعد مثلا الان اخراج شده. الان هر جایی هم بره میگن خب تو با هرتستون بلدی به تخم مثلا. اسم بلیسکون عوض میشه والا الان که دیگه نمیتونن اسمش عوض کنن با اون اسم بلیسکون بلیت هم فروختن ولی بیشتر بهش میخوره مایکروسافت کام بشه تا بلیسکون. Doesn't matter. Dump it back into the river. Go work somewhere where you'll get more money for less effort and let all that institutional knowledge of how to make games great rot. Yeah. نمیگه اونایی که اخراج شدن سرنوشت تخمی داشتن دیگه کار خاصی هم نمیتونن بکنن کل زندگیشون هم مثلا رو بازی هرتستون گذاشته بودن الان خب میدونی واقعا لیست بری داره مثل اون کسی که اخراج شده. That's obviously kind of like a worst. That's nice. Oh, you were a game developer? Okay, now you make coffee. داره مسخره میکنه آزمانگل میگه خب اوه تو دیولپر گیمی خب الان وقتشه که کافی واسمون درست کنی. آبدار چی الان. So make sure to you know, if you put a heart with a person's name as like an eye, sometimes they'll give you extra money. ماچ به کلت نیکولاس کاری نکردم داداش ماچ به کلت. مرسی از یاشار داشتم که امشب فاکینگ 400,000 تومان دونیت کرد. Yeah, always have a plan B. Yeah. That essentially is what's going on there. Actually, there was one thing Matt Stalker said. Actually, it's not the worst as he confirmed. He's expecting another massive fumble at BlizzCon. Interesting. How could you fumble harder at BlizzCon than historically? I'm excited now. Now I really want to see it. آزمانگل میگه تازه من نظرمو جلب کرد ببینیم I چه اتفاقی. really want to see it. Like Diablo 100% هممون منتظریم ببینیم تو بلیزکون چه گوی قراره اتفاق بیفته. مثلا حدسای آزمانگل دیابلو ایمورتال 2 شاید بیاد. وارکرفت ایمورتال شاید بیاد. Like dude, it's gotta be something. Dude, it gotta be something. باید یه چیزی باشه. Oh man, I'm pumped for the circus. Yeah, I want to see something crazy happen. I want it to be something. دیگه میخوام چیز دیوانه وار ببینم. یکی از مشکلات نظام سرمایه‌داری that's so stupid and so bad that nobody here can even conceive of it. یه چیزی که انقدر بد و انقدر تخمیه که هیچ کدوم از ما حتی نمیتونیم حدس بزنیم چیه. Like you just have like no like you can't even begin to comprehend what could happen. حتی نمیتونی تصور کنی که چه اتفاقی قراره بیفته. Classic Immortal. واقعا حاجی الان هیچ کی نمیتونه حدس بزنه که تو بلیزکون چه اتفاقی دقیقاً قراره بیفته. مخصوصا با این داستانی که مایکروسافت و بلیزارد با هم داشت. What if they're doing کلاسیک ایمورتال یا ابوالفضل Classic Plus but it's only available on a phone. میگه چی میشه اگه کلاسیک پلاس بیاد ولی فقط با گوشی بتونید بازی کنید. You can only play Classic Plus on a phone. روبگندا چی؟ سلام ابوالفضل. What's it gonna be? Oh, this is exciting and concerning. I'm so excited. میگه هم ناراحت کننده است هم هیجان انگیزه. The doomer in me is Okay, starting to get excited. بهترین ایونت های ریتیل کدوم ایونت هاست واسه گلد؟ در مورد این سوال الان اصلا مغزم کار نمیکنه بتونم جواب اون سوالو بدم. بعد ببینیم مایکروسافت سریع میخواد به پول برسه یا هدف طولانی مدت داره تو دقیقاً بعد ببینیم فاکینگ مایکروسافت چه گویی میخواد بخوره. Says he did confirm that. Right. The worst possible rumor for BlizzCon. Okay. What could that be? بلولار اصلا نمیتونه فکر کنه که چی میتونه باشه. I mean, it's about World of Warcraft, or is it? در مورد World of Warcraft دیگه چون دیولپر قدیمی World of Warcraft این توییت زده بود. I feel like it's gotta be, right? Because like Chris Kaliki worked on WoW, so like that's probably what he'd know the most about. I don't know. Man.
براتون ویدیوشو گذاشتم دیگه بچه‌ها، دیدنش زیاد لطف نره. خلاصه که آزمان گلدم نظرش اینه که الان میگه جلوتر، به نظر من احتمالاً بازی مجانی میشه. بلولار هم همچین نظری داره که یعنی مایکروسافت وقتی بلیزاردو خریده رو داستان مانیتایز بازی تاثیر داره، مانیتایز بازی به قول یکی از بچه‌ها. عجیبه که از 7 ساعت گذشته تا الان آزمان گلد ویدیو نذاشته. آزمان گلد به من هر 3-4 ساعت یه ویدیو آپلود میکنه. Hey guys. یه ویدیو چی میتونی ببینی؟ دیگه مغزم دیگه کنسل شد، چیزی به ذهنم نمیرسه. دو سه روزم نیستم و کارام عقب میفته، ولی قبل بیلیسکون برمیگردیم. یه نگاهی هم به قسمت ساجستد ویدیوی دیسکوردمون بندازیم، به این بچه اونجا چیزی نفرست. fucking suggested video. نه ویدیو آموزشیه. گایز خب یواش یواش لایو رو ببندم. مرسی از دوستانی که تو توییچ دارن نگاه میکنن، مرسی از بچه‌ای که از توی یوتیوب دارن ما رو نگاه میکنن. دمتون گرم که میاد تو لایو استریم، مرسی که چت میکنید، انرژی میدید. مرسی از داشتم یاشار بابت فاکینگ 400,000 تومان دونیتش. مرسی از همگی که اومدید تو لایو استریم بودید و انرژی دادید و نذاشتید این لایو استریم بخوابه. دوستتون دارم. ماچ به کله همتون. خداحافظ محسن عباسی، خداحافظ علی امیری، خداحافظ ابوالفضل، خداحافظ محمد پیشرو، خداحافظ الایت ام پی سی، خداحافظ نیکولاس، خداحافظ علی امیری، خداحافظ یاشار جون ماچ به کلت، خداحافظ میلاد جون، خداحافظ تام پارکر، خداحافظ آتینیک. دمتون گرم و خداحافظ فانتوم ماریا از تویچ. مرسی که تو لایو استریم بودید. خداحافظ همگی تا استریم بعدی که احتمالاً 4-5 روز دیگه باشه، چون 3 روز نیستم.